در این ویدیو نحوه گرفتن خروجی لیست حضور و غیاب رو در مایکروسافت تیم توضیح میدیم. برای نمایش لیست حضور و غیاب زمانی که شما جلسه رو تشکیل میدید روی گزینه شو پارتیسیپانت کلیک کنید یا اگر شما این صفحه نمایش رو نمیبینید روی گزینه تیمز کلیک کنید و وارد جلسه شوید. از این قسمت گزینه شو پارتیسیپانت رو کلیک کنید. به شما لیست کسانی که در جلسه هستند را نمایش میدهد و از قسمت بالا سمت راست روی 3 نقطه کلیک کنید. جهت دریافت لیست حضور غیاب دانش آموزان از صفحه تیمز بر روی شو پارتیسیپانتس کلیک کنید تا لیست دانش آموزان موجود در جلسه را ببینید. روی 3 نقطه کلیک کنید و گزینه دانلود اتندنس لیست را انتخاب کنید. پس از دانلود لیست به مای کامپیوتر پوشه دانلود برید و اونجا میتونید لیست دانلود رو ببینید. معمولاً با نام میتینگ اتندنس لیست نمایش داده می شود. دقت داشته باشید که در ویندوزهای مختلف لیست حضور غیاب ممکن است که در پوشه دانلود یا در ویندوزهای دیگر ممکن است در مکانی که شما انتخاب می کنید ذخیره شده باشد. در فایل حضور غیاب نام خانوادگی دانش آموز، فعالیتی که انجام شده، اینکه دانش آموز ملحق شده به کلاس یا از کلاس خارج شده رو می‌بینید و چه زمانی این فعالیت انجام شده. شما میتونید لیست دانش آموزاتون رو فیلتر کنید از این گزینه و دانش آموز مورد نظر رو انتخاب کنید. دقت کنید که فایل ذخیره شده رو با نام کلاس و تاریخ اون روز ذخیره کنید که بعداً بتونید مستقیما به اون فایل دسترسی داشته باشید. پیشنهاد میشه که حتما پوشه های جداگانه ای رو برای کلاس های مختلف تشکیل بدید و فایل مربوط به هر کلاس را در اون پوشه قرار بدید. بهترین زمان برای ایجاد فایل حضور غیاب آخر جلسه هست. سوالات خودتون رو میتونید در قسمت کامنت های یوتیوب یا از طریق ایمیل پایین صفحه بپرسید. همچنین سایر آموزش های مایکروسافت تیمز رو توی همین کانال میتونید ببینید. برای اطلاع از آموزش‌های جدید میتونید روی سابسکرایب کلیک کنید تا مطالب جدید برای شما ارسال بشه.